آقا میدونی ایلان ماسک چی کار میکنه که انقدر ثروتمند شده و چه راهکارهایی داره که ما به سمت فقر پیش نریم؟ ایلان ماسک میگه که مشکلات کاریتو پیدا کن، هر چقدر بزرگن تقسیمش کن به قسمت‌های کوچیک. تو وقتی یه حجمی از چالش‌ها و مشکلات جلوی خودت میذاری، خب قطعاً کلافه میشی و از اون کار زده میشی، میندازیش دور. پس حتما اینا رو تقسیم بندی کن به چالش‌های کوچیک‌تر و درست درمون دونه دونه‌ش رو حل کن به ترتیب و خودتو اذیت نکن. بچه‌ها یکی از کارهایی که ایلان ماسک میکنه اینه که سخت کار میکنه. هفته‌ای 80 تا 100 ساعت کار میکنه. پس لازمه موفقیت اینه که تو پشت کار داشته باشی، سخت کار کنی و خسته نشی. اگه بخوای زود از هر اتفاقی خسته بشی، یه کاریو بذاری کنار، دوباره این شاخه به اون شاخه بشی، نیافتم حالا، قطعاً به موفقیت نمیرسی. پس برای موفق شدن زود خسته نشو. ازت خواهش میکنم پشت کار داشته باشه، همونجوری جلو برو. ایلان ماسک میگه که انرژی پاک یکی از بهترین گزینه‌هاییه که میشه روش سرمایه گذاری کرد. چون نگاه میکنه میبینه جهان داره رو به چی میره، جهان داره رو به آلودگی میره دیگه. پس ما هر چقدر، یعنی سوخت‌ها رو به اتمام، نگاه میکنه ببینه معضل جامعه ها چیه. فقط به کشور خودش نگاه نمیکنه، کلی به دنیا نگاه میکنه و ازش استفاده میکنه برای سرمایه گذاری بلند مدت. یعنی شاید امروز فردا نتیجه نده، ولی تو آینده قطعا نتیجه های خیلی خوب و باحال میده بهش. ایلان ماسک میگه که زندگی ساده داشته باشی. خودش از نظر خودش زندگی ساده اینه که تو آپارتمان کوچیک زندگی کنی، نه به سراغ زرق و برق و اینجور داستانا. بچه خودتون که میدونین سالها توی آپارتمان کوچیک زندگی کرده بود. یعنی اگه میخواست تمرکزش رو بذاره خونه های آنچنانی و اینا، وقتش گرفته میشه. البته من خودم زیاد با این قضیه اوکی نیستم، میگم آدم پول داره باید استفاده کنه، ولی زیاد نریم سمت همین تجملات و اینجور داستان. سراغ تجملات بری تا ته رفتی ها. یعنی خیلی وقتا شده یه ساعت میخری، بعد یه برنده بهتر میاد، یه ساعت جدیدتر میاد میری سراغش، یا یه گوشی میخری، اصلا بیفتی تو این چرخش دیگه ولکن نیستی، باید بری یه گوشی بهتر بخری. هر یک سال یک بار که چه عرض کنم، بعضیا رو میشناسم 6 ماهه بار گوشیشون رو عوض میکنن، یعنی اینکه تو خونهشون هی میرن اکسسوری گرونتر میخرن. یکی از چیزاییه که ما رو به شدت به سمت فقر میبره و نباید اصلا بهش پر و بال بدیم. من خودم دلم میخواد یه موقع یه چیزو بخرم، اصلا آرامش نمیگیرم، وقتی میافتم تو چرخش هی میخوام برم بخرم، نتیجهش میشه چی؟ بیپولی. پس ما سمت این داستان نباید بریم. بعد خود ایلان ماسک هم اینجوریه، نمیره سراغ تجملات، این کار انجام نمیده، یعنی خودشو غرق در این نمیکنه. شما خوب میدونین اگه بخواد بره تو این وادیا از همه خفن‌تر میشه. چرا که نه، میتونه بره سراغ تجملات، سراغ خرج کردن زیاد، ولی یکی از قوانین زندگیش همینه دقیقاً. میگه که کاراتو اولویت بندی کن. تا اگه هدفتو درست حسابی بدونی، تقسیمش میکنی به اهداف ریز برای رسیدن بهش و دونه دونه اولویت بندی میکنی و دونه دونه رو انجام میدی. اینجوری نمیشه که وای مثلا من اگر میخوام یک کسب و کار خیلی بزرگ راه بندازم، خب بالاخره یه روزی بهش برسم. نه، تو باید برای رسیدن به اون کسب و کار بزرگت پله پله مرحله بندی کنی، هدف گذاری کنی تا به اون نقطه بالا برسی. دیگه قرار نیست به اون بالا نگاه کنی، از پایین دونه دونه کارا رو انجام میدی و میری جلو. یه چیز دیگه ای که خیلی ایلان ماسک توصیه کرده بهش اینه که تو استعداد و علاقه خودتو پیدا کنی. منم حسابی مفصل یادت دادم تو این ویدیو که جوری استعدادتو پیدا کنی. خیلی نکته مهمیه. ماها یه سریامون سنامون خیلی میره بالا ولی هنوز نمیدونیم استعدادمون چیه، یا میدونیم ولی هنوز پا نذاشتیم توش. خب چرا؟ وقتی تو علاقت نقاشی بهش بپرداز دیگه. ایلان ماسک میگه استعدادتو پیدا کن، علاقتو پیدا کن، بعد برو تو همین زمینه آموزش ببین، یعنی کامل بشی تو این زمینه. مثل من که الان استعدادم دکوراسیون، علاقم دکوراسیون، سال هاست که دارم روش زوم میکنم و رسوندمش به درآمد. ولی اگه هی این شاخه به اون شاخه بپرم، خب قطعا نتیجه نمیگیرم دیگه. تو هم علاقه استعدادتو پیدا کن، زوم کن روش، کلید کن روش، برو آموزش‌های زیاد ببین، نگو بلدم، پیش این آموزش ببین، پیش اون آموزش، از هر کی یه نکته هم یاد بگیری عالیه. و در نهایت چیکار کن؟ این علاقه و استعدادتو تبدیل کن به پولسازی. سلام علیکم، حال شما؟ آقای وسطای ویدیو گرفتن رفیق ما هم اومد. حالی شما؟ به دوستای من سلام میکنی؟ سلام.
بی خدا ما بریم اشغال، بقیه‌شو بعداً بهتون میگم. گزینه بعدی اینه که تو از هزینه‌های اضافی جلوگیری کنی. یعنی هر جا میری اگه چیزی خوشت میاد به صورت احساسی فرت خرید نکنی، کارتو نکشی، صبر کنی ببینی واقعا به این نیاز داره یا نه. اکثرمون خریدای احساسی میکنیم و فروشنده‌ها خیلی خوب بلدن با مغزمون بازی کنن و یه سری چیزا رو بگن که مثلا این خانم فلانه، این داره تموم میشه، صفحه خرید به وجود بیارن، بعد ما این خرید رو انجام بدیم و هیچی دیگه پولمون از جیبمون بره. پس ایلان ماسک یکی از روش‌هایی که توصیه میکنه میگه از هزینه‌های اضافی و خریدای بی‌دلیل جلوگیری کن. ببین ایلان ماسک میگه وقتی که به مانع ها میرسی بی خودی رکب نخور. یعنی باهاشون روبرو شو، دونه دونه مانع ها رو، مشکلات رو حل کن. تو هر کاری، تو هر شغلی یه عالمه مانع وجود داره که باعث میشه تو سرخورده بشی، انگیزت رو از دست بدی، ولی تو اجازه نداری به خاطر هر مانع کوچیکی کلن هدفتو بذاری کنار و بری سراغ یه چیز دیگه. پس روبروشو با مانع ها، رکب نخور، تبدیلشون کن به چالش های کوچیک و دونه دونه‌شون رو حل کن. ریسک پذیر باش. ببین تو تا وقتی که انقدر ترس داری که اصلا نمیتونی یه قدم جلوتر بری قطعا به موفقیت نمیرسی. همیشه موفقیت پشت ریسکای ما، ولی ریسک حساب شده، نه اینکه همجوری رو هوای کاری انجام بدی. مثلا بگی من یه فروشی میخوام بزنم ولی سرمایه‌ام خیلی اندکه، حالا برم توش در میارم. نه، این کار معلوم باز شکست تو میشه. باید حساب شده عمل کنیم. ما دیگه جایی واسه ریسک کردن تو این وضعیت اقتصادی نداریم. ما به شغلی هم میخوای شروع کنی، یه 2 تا 4 تا بکن، دو تا 4 تا بکن که اشتباه نزنی. پس ریسک رو تا حدی انجام بده. اگه میخوایم سرمایه گذاری کنیم، سرمایه گذاریمون باید هوشمندانه باشه. مثلا بیایم روی یه چیزایی سرمایه گذاری کنیم که میدونیم در آینده رشد میکنه. مثل چی؟ مثل هوش مصنوعی. شما دقت کنید ببینید چت جی پی تی همه دنیا رو فرا گرفت. یه سری هواپیما داره رد میشه، یعنی هواپیما داره از تو دهن من رد میشه ها، تو کیش اینجوریه، یعنی از بغل گوشت رد میشه، انقدر از صدا هواپیما بدم میاد. آره میگه که بیا روی چیزای سرمایه گذاری کن که واقعا فکر میکنی آینده داره، دنیا به سمتش رفته. بهترینش کدومه؟ همین هوش مصنوعیه. الان چت جی پی تی رو نگاه کنید ببینید کل دنیا رو گرفته و به شدت همه دارن ازش استفاده میکنن. یا کلی هوش‌های مصنوعی دیگه ما داریم، کلی سایت داریم که تو حالا تو زمینه کاری من دکوراسیونه، یه نفری که هیچ تخصص دکوراسیون نداره عکس خونه‌ش رو میفرسته واسه در جا یه طراحی مدرن میکنن، یه طراحی نئوکلاسیک میکنه میفرسته. حالا اینا چجوریه؟ در روز 1-2 تا استفاده میتونی ازش بکنی، بیشتر بخوای استفاده کنی باید پول بدی. حالا همون بازدیدی هم که میگیره قطعا براش سود داره دیگه. حالا تو باید بگردی ببینی دیگه چه چیزایی هستش که این روزا خیلی طرفدار داره تو دنیا. نظر خود ایلان ماسک اینه که تو هوا و فضا و هوش مالی و اینجور چیزا برید. حالا ما که تو هوا و فضا و اینا قطعا هممون نمیتونیم بریم، تو این فازا نمیتونیم بریم، واسمون خیلی سخته. ولی شما دقت کنید ببینید حتی سایت هایی که زدن، حتی اپلیکیشن هایی که زدن این روزا چقدر درآمد داره. یعنی اصلا نیازم نیست که تو حضور فیزیکی داشته باشه. همین دیوار خودمون رو نگاه کنید، یه اپلیکیشنه که روز اول کسی فکر نمی‌کرد این پولی بشه، الان همه در روز آگهی میذارن، هر چی دلشون میخواد به فروش میرسونن، پرداخت امنم گذاشته و خیلی استفاده خوب میتونیم بکنیم. به این میگن یه خلاقیت که میتونی در آینده ازش بهره برداری زیاد بکنی و کلی پول در بیاری. ایلان ماسک میگه اشکال نداره تو شکست میخوری، هر شکستی باعث پیشرفت و رشد تو میشه. نترس از چالش‌ها، نترس از شکست‌ها، نترس و بدون هر یک باری که تو شکست میخوری قطعاً یه موفقیت بزرگی پشتشه. پس رها کن خودتو، به خاطر شکست خوردن قید یه سری کارا رو نزن. ایلان ماسک میگه که آقا تو هر کاری که میخوای انجام بدی تو باید خلاقیت داشته باشی. حالا این چه صداییه اینجا؟ تو باید خلاقیت داشته باشی، نوآوری داشته باشی، نباید شبیه همه کار کنی. مثلا دیدید 2 نفر کنار هم یه لوازم آرایشی میزنن لوازم آرایشی هم اینجاست،
یه لوازم آرایشی میزنن ولی در عوض یکیشون خیلی رشد میکنه یکیشون نه، فقط به خاطر اینکه چند تا خلاقیت ساده اضافه کرده به فروشگاهش. مثلا سیستم فروشت میتونه تغییر کنه، مثلا اینکه تو میتونی یه روش‌های خفنی برای ارتباط با مشتریات داشته باشی، اینجوری خلاقیت داری و با بقیه فرق داری، فروشت میره بالا. حتما باید خلاقیت داشته باشی یا شغلایی که همه دارن و تو نباید داشته باشی. ایلان ماسک از این روش استفاده میکنه که اینقدر ثروتمنده. ایلان ماسک میگه که شجاعت فکری داشته باش. ببین تو هر کاری که بخوای بکنی تو این دور زمونه قطعا یه چیزی جلوی موفقیت تو رو میگیره، اونم ترس توه. تو ترس رو کاملا باید بذاری کنار و اصلا بهش فکر نکنی. به محض که به ترست غلبه کنی موفقیت‌های بزرگ میاد سراغت، باورت نمیشه. اینو حتما تستش کن. و یه چیز باحال دیگه این که ما باید اعتماد به نفس داشته باشیم. به شدت قبل از انجام دادن هر کاری رو اعتماد به نفست کار کن. یعنی یکی از کلیدای موفقیت اعتماد به نفسه ها. اگر تو اعتماد به نفس نداشته باشی و رو اعتماد به نفست کار نکنی قطعا به مشکل میخوری. حتما به این قضیه دقت کن. یکی از روش‌هایی که ایلان ماسک داره اینه که تو بیای مشکلات جامعه رو پیدا کنی و ازشون استفاده کنی برای یه شغل جدید. مثلا همین تسلای خودش نشست فکر کرد جهان رو به چه مشکلاتی داره پیش میره و تسلا رو به وجود آورد. به همین راحتی تو باید مشکلات رو پیدا کنی. مثلا انرژی پاک، هر کسی بره تو زمینه انرژی پاک قطعا به درآمد میرسه. اینا همه سرمایه‌گذاری‌های بلند مدته که در آینده به تو پول خیلی زیادی میده. وقتی یه شغلی میزنی فکر نکن همون لحظه اول باید به تو کلی درآمد بده و به موفقیت برسی. هر شغلی که میزنی حتی اگر کاملا تو مسیر درست باشی قطعا زمان میبره تا تو رو به موفقیت برسونه. پس زده نشو و اینکه به اهدافت فکر کن. هدفهای بزرگ، ایده های خلاقانه تو دراز مدت به درآمد میرسن. تو همیشه وقتی یک کسب و کار جدیدی رو راه میندازی و فکر میکنی که قراره به موفقیت برسی و مطمئنی ازش، به آینده فکر کن. یعنی یه شغل دم دستی دیگه کنارش داشته باش که روزمرگی تو بگذرونی و به اون به یه هدف بزرگ فکر کن. یکی از قانونهای دیگه خودش اینه که تو مراقبت کنی از زمان و اینکه هر دقیقه کارای به درد نخور انجام ندی. تو باید برنامه ریزی داشته باشی واسه زندگی. من تو این ویدیو یه برنامه ریزی خیلی خفن رو به تو آموزش دادم که با همه برنامه ریزی های دنیا فرق داره و واقعا نتیجه گرفتم. حتما این ویدیو رو نگاه کن. از زمانت باید استفاده کنیم. ما اصلا وقت اینو نداریم که هدر بدیم از صبح تا شب، یه روتین غیر منظم داشته باشیم. از آدم‌های درست حسابی استفاده کنی، از آدمای مسئولیت پذیر و متأهل و اهرم سازی کنی برای کارت. یعنی به جای اینکه همه کارا رو خودت انجام بدی، وقتی میبینی که یک کسب و کاری موفقه و میتونی ازش درآمدزایی کنی، خب چرا این کارو نمی‌کنی؟ افرادی که میشناسی و مسئولیت پذیرن رو استخدام کن و ازشون استفاده کن و به درآمدهای بالا برس. مهمترین کاری که ایلان ماسک میگه انجام ندین اینه که وقتتون رو تو شبکه‌های اجتماعی زیاد نگذرونین. یعنی اینکه از صبح تا شب بیفتی تو این که هی اینستاگرام رو چک کنی، خب تمام تایمت رفت. اوکی، دوست داری اینستاگرام ببینی، دوست داری یوتیوب ببینی، در روز نیم ساعت تا یه ساعت رو براش اختصاص بده. نه اینکه از صبحی که بیدار میشی این گوشی رو دستت بگیری بالا پایین کنی تا الهه شب. سعی کن ازشون استفاده مفید بکنی برای دیدن آموزش ها. ازشون استفاده کن. الان هر چیزی که بخوای آموزش رو ببینی تو همین یوتیوب هستش، تو اینستاگرام هستش. پس استفاده مفید بکن حداقل از شبکه‌های مجازی.